حالا بریم یه دریچه، یه دروازه باز کنیم تو این دیوارا. خب یه مقدار اول مرتبش کنم اینو، من یه ذره بیارم پایین. اینا رو اگر انتخاب کنم شیفت و او یا اینو یه شورتکات شیفت و اوه بزنم، یه کارت دور اینا میکشه. بنویسم وال، اینجا هم یه نال اضافه کنم، اسمش هم بذاریم connect break here. اینم دوباره انتخاب کنم شیفت و او رو بزنم، بنویسم آجر. خب برای فعلا خوبه. حالا میخوام چیکار کنم؟ میخوام یه دروازه اینجا ایجاد کنم. اول یه گرید میارم، گرید رو انتخاب میکنم که ببینیمش. سایزشو بکنم 1x1، یعنی در واقع میشه 1 متر در 1 متر. بعدن حالا خواستیم میتونیم تغییر بدیم، یه کاری با اونش که نداریم. این تعداد پریمیتیواشم الان 81، اینو رو و کالم نشو بزنیم 2، یه دونه پریمیتیو بسته چون کاری نداریم با این. و اینجا بیام بزنم که x و y. خب یه ترانسفر بدم که تغییرات رو روی این اصلش ایجاد نکنیم، اگر خواستیم چیز دیگه ای وصل کنیم حالت دیفالت خودشو داشته باشه. اینجا میخوام یه کاری کنم، میخوام اینو بیام یه کاری کنم که بشینه این وسط به صورت خودکار، و اگر من اسکیل رو تغییر دادم فقط از جهت بالا افزایش اندازه پیدا کنه. خب میام اسکیل رو کپی میکنم، کپی پارامتر، و وصلش میکنم به ترنسلیت وای هیست ریلیتیو رفرنس. خب ببینید الان اگر من اسکیل رو جابجا کنم ترنسلیت هم خود به خود به همین اندازه جابجا میشه. هر عددی این باشه اونم همون عدد میشه. ما میاریمش رو 1. حالا اگر من بیام این سایزو ضرب در نیم کنم یا تقسیم بر 2 کنم، حالا اگر این میاد دقیقا میشینه این وسط، میبینید چون پیوتش بالا بود دیگه، وسطش بود دیگه. و اسکیل رو تغییر بدم فقط از جهت وای بزرگ میشه، یعنی این همیشه نصف اینه، ترنسلیت وای نصف اسکیل وایه. اگر 2 بذارم اون میشه 1. اینجوری. خب ما روی 1 نگرش میداریم که هم حالت دیفالت رو داشته باشه. حالا میخوام اینو بالاشو یه ذره گرد کنم. یک نودی هست به اسم پولی بول که بول میده، گوشه ها رو نرم میکنه. ولی اگر اینو تغییر بدم حالا این تغییر نمیکنه. چرا؟ چون این میاد خودش از روی گروه قبلی حدس میزنه که چه چیزی رو باید بول کنه. حالا اینجا چون ما هم پریمیتیو داریم هم پوینت داریم، این نمیتونه تشخیص بده که چی رو باید بول کنه. میایم بهش میگیم پوینت رو باید بول کنیم. حالا اگر تغییر بدم پوینت ها بول میشه، ولی من فقط میخوام این دوتا بالایی رو بول کنم. خب میام رو نود قبلی، عدد رو انتخاب میکنم 0 1 2 3. میام رو نود پایینی میگم من 2 و 3 رو فقط، اینجوری بود دیگه، 2 و 3 رو فقط میخوام بول کنیم واسه. انتخاب میکنم نودو، توی گروه مینویسم 2 3. حالا الان اگر تغییر بدم فقط 2 و 3 تغییر میکنه. اگه مثلا 1 هم اضافه کنم ببینید 0 نیست، اگه 0 هم بخوام میتونم اضافه کنم. یعنی در واقع کلا وردارم همه رو داره بول میکنه. اگر بزنم فقط 2 بول میشه. 2 البته رو نود قبلی ها، چون نقطه اضافه میکنه دوباره نقطه های جدید عدد جدید میگیرن.
وقتی بیام روی اینجا میتونم عددشو ببینم. اینی که من اینجا میزنم از رو نود قبلی داره میخونه. پوینت 2 و پوینت 3 رو هم میخوام اینجا بول کنم. حالا اینجا میگم دیویژناشو چند تا اضافه کن، مثلا 8، یعنی نرم میشه، میتونم بزرگترم بگیرمش. یه همچین چیزی مثلا برای در ورودی دروازه میتونم اینجا یه فیوز بدم که اگر نقطه ها به هم چسبیدن به صورت خودکار با هم در واقع ولدشون کنه، با هم یکیشون کنه. فیوز کارش اینه. ببین اگه اینو ما بگیریم 20 تا نقطه داریم، اینو بگیریم شده 19 تا نقطه. چرا؟ چون این وسط 2 تا نقطه هستن که به هم وصل شدن. اون وسط رو اگه ببینید، اینجا رو ببینید، وقتی من میبرم جلو 2 تا نقطه به هم وصل میشه. فیوز به صورت خودکار میاد اون دوتا رو میکنه یکی. خب حالا میخوام با این چیکار کنم؟ میخوام دوباره یک کروی بسازم، مثل همون کروی که برای دیوارمون ساختیم. این دفعه برای این مسیر دوباره اسکیپ رو میزنم برم رو حالت ویو، 2 رو میزنم برم رو حالت تاپ ویو، اینتر رو میزنم که بتونم کرو بکشم. یه چیزی حدودی اینجوری بکشیم. ببخشید بذاریمش رو حالت دوباره نرفز. خب یه چیز کلیتش در بیاد فعلا. دوباره اسکیپ رو میزنم میرم رو حالت پرسپکتیو. یک نودی هست به اسم سویپ. به ورودی اول این نود کرومو میدم، به ورودی دومش این شکلی که اینجا داریم میبینیم رو میدم. بهتره اینو یه ذره اینوری بچینم که کمتر گمراه کننده باشه. خب کاری که این نود میکنه بر اساس این مسیر این شکل رو امتداد میده به این صورت. حالا من این حالت تونلیشو کاری ندارم، این شکلی که داریم میبینیم. بعد اینو میخوام از دیواری که اینور داریم به حالت تمپلیت ببینیمش. من میخوام این مسیر رو از آجرها کم کنم و یه فریمی واسش درست کنم. این نود اینجا در این حالتی که الان ما ساختیم احتمالاً به یه مشکلی بخوره. اگر من کرو اینتر بعد F که بره تو حالت ادیت. خب اینو میبینید بر اساس جهت این کرو جهت بالای این شکل ما تغییر میکنه. هر جوری به چرخونم بذاریم توی حالتی بذاریم که کج باشه. از اینجا هم میتونم بگم پوزیشنش رو وای بچسبه، یعنی بالا پایین نشه. خب حالا میخوام چیکار کنم که تو همیشه رو بالا باشه. اینجا یه ذره بزرگش کنم. اگه بیام توی سویپ، نود سویپ داره این شکل واسه ما میکشه دیگه. توی کانستراکشن اینجا یه آپ وکتور داره. آپ وکتور یعنی وکتور آپ یا اتریبیوت آپ جهت بالای شکل ما رو مشخص میکنه. الان خود این نود توش نوشته شده که بر اساس نرمال کرو، یعنی اگر ما اینو نگاه کنیم نسبت به جهت این پوینت ها، جهت این کرو که هر دفعه جابجاش میکنیم میبینیم چجوری میشه، نسبت به جهت این کرو داره واسه ما بالای این شکل مشخص میکنه. حالا اگر من بیام بگم آپ وکتورمون همیشه وای باشه، یعنی همیشه رو به بالا باشه،
یه هر جوری اینو من تکون بدم مهم نیست، همیشه جهتش بالاه. این دوتا استفاده دارم از این یا حتی بیشتر. کار اول اینه که یه دونه نال کلم بسازم. یکی که گفتم میخوام بر اساس این مسیر آجورا رو کم کنم، حذف کنم از اینجا. دومین کاری که با این مسیر میخوام بکنم که فریم بسازم. کار اول یعنی حذف کردن آجورا. باید بیام ببینم که نقطه هام، پوینت ها در آخرین مرحله‌ای که میان وصل میشن و آجر چیده میشه، قبل از اینکه به آجر تبدیل بشن اینجا باید اون پوینت هایی که نمیخوام حذف کنم. یک نودی هست به اسم روپ، اینو وصل میکنم اینجا. یه ورودی دومی داره. ببین این نود بر اساس البته بذارمش رو پوینت اول، بر اساس چیزهای مختلف میتونه گروه ما رو تشکیل بده. رو حالت پوینت میذارم. الان که زرده یعنی همه رو سلکت کرده. من میخوام بگم که این حالت رو نمیخوام. باندینگ ریجن یه دونه باکس واسه من کشید. این باکس هر جایی باشه اگه توجه کنید نقطه‌های داخلش زرده، یعنی سلکت شده. من میتونم بگم جای باندینگ باکس باندینگ سفیر بیار، یه دایره. هرچی حالا تو این دایره باشه زرده. یک ورودی دوم داره که به اون ورودی دوم میتونم یه شکلی بدم. اگر من اینو انتخاب کنم باندینگ آبجکت، الان چون چیزی به ورودی دومش وصل نیست ارور داده. بیام از این نالی که درست کردم بگیرم بدم به ورودی دوم. حالا اون باندینگ آبجکت که سلکت کرده میشه این ورودی دوم ما. فقط من این نقطه پایینم میخوام انتخاب کنم. میتونم یه ذره بزرگترش کنم برای این بخش. میتونم یه ذره بیارمش پایین چون فکر میکنم سایزش خوبه. اینجا ترانسفر میذارم. خودشو دوباره انتخاب کنیم. اینجا میگم یه ذره در حد 1 سانت فکر کنم بس باشه. بالا که نه، منفی میزنم که بیاد پایین. الان اگه برگردم روی نودای پایینم انتخاب کرده. معمولا اندازه دستی دادن توی یه ابزار پروسیجورال یه ذره شاید خطا بده، ولی حالا در حد 1 سانت مشکلی پیش نمیاد. خب حالا بعد از این اینو بنویسم ریموو پوینت، اسم بذاریم که بعدا گم نکنیم برای این گروه ساختیم. ریموو ای اندرسکور خب همینو دوباره بدم به اسم خود نود. خب نود بلست میارم. اینجا انتخاب میکنم که این ریموو کی رو واسه من پاک کنم. این اتفاق میفته. این مورد اول. حالا کار دومی که میخواستم بکنم، من اینجا میام قبل از اینو کانورت میکنم. کانورت میکنم به پلیگان. خودش با دیفالت داره این کار رو انجام میده. من میگه هر ورودی داشتی من تبدیلش میکنم به پلیگان. کار دوم که میخوام بکنم، میخوام توی این بخش یه دونه خط بکشم که بعداً بر اساس اون خط مثل کاری که قبلا انجام دادیم یه سری آجر جنریت کنم. یه در واقع قابی واسه این ورودی بسازم. میام کرو اولیه‌مون این بود که دیوار بر اساس اون ساخته شده بود دیگه. خب یک نودی هست به اسم پولی اکسترود.
اینو میگیرم میدم به همین ورودی اول و انتخابش میکنم. اینجا میبینیم میتونم جابجاش کنم، ولی من میخوام به سمت بالا حرکت کنه. این پایین یه دونه ترانسفورم اکسترود فرانت، اینو انتخاب میکنم. اینجا میگم در جهت بالا. سایزش هم میتونم بر اساس همین عدد بدم. نه این نه، اونجایی که دیوارمون رو ساختیم این ارتفاع دیوارمون بود دیگه، لاین. میام کپی پارامتر میکنم، میام این رو بیس ریلیتیو رفرنس. الان سایز این اکسترود ما با سایز دیوارمون یکیه. حالا اینم دوباره ممکنه مشکلی پیش بیاد، مثل هم اون اتفاقی که اونور افتاد. کرو انتخاب کنم. ببین بر اساس اینم دوباره نوع کرو جهت اونو مشخص میکنه، ولی من میخوام بگم همیشه رو به بالا باشه. انتخاب میکنم اینو، همینجا ترانسفورم اسپیس لوکال گلوبال. الان دیگه بر اساس، تا قبل از این بر اساس لوکال خود این خطه جهت بالا رو مشخص میکرد. وقتی میزنم گلوبال یعنی بر اساس وردمون همیشه ثابته دیگه، همیشه بالاه. ولی توی لوکال خود کروه ممکنه جهت بالا تغییر کنه. وقتی میذارم گلوبال دیگه این مشکل حل میشه. دیگه هر کاری کنیم همیشه رو به بالاه. خب حالا اینو میخوام بگیرم، اینجا یه ذره داره پیچیده میشه، اینجوری بشه خطرناک میشه جلوتر. باید حواستون باشه منظم پیش بره، چون یه جایی به بعد دیگه قاطی میکنیم که این نودا چی کار میکردن، اینا رو واسه چی بس کردم من. خب اینجا یه دونه بولین میارم. میخوام بگم که این رو از این حذف. اتفاقی که اینجا افتاده بر اساس سابترکت، یعنی اپریشنش سابترکت، اینا رو از هم کم کرده. یه دقیقه این کانورت هم نشون بده. من اگه کانورت نمی کردم این عمل انجام نمیشد، چون از دوتا جنس مختلف بودن. ببینید اگه کانورت نمی کردم این اتفاق نمی افتاد، این صحنه رو ما می دیدیم. ولی کانورت رو که روشن میکنم درست کار میکنه، چون هم این شکل پلیگونه هم این شکل پلیگونه. ولی ما نمیخوایم حذف کنیم، میتونیم این اپریشنش رو عوض کنیم. مثلا اگه یونیون بزنم دوتاشو با هم جمع میکنه، اینترسکت بزنم وجه اشتراکشون رو به همون نشون میده. چیزی که من میخوام اینه سیم، وجه اشتراکشون رو بر اساس یک خط به من نشون میده. حالا اتفاقی که اینجا افتاد، من توی اینم میخوام داشته باشم، یعنی یه ذره خط رو بیارم پایین که خط پایین وجه اشتراک این دیوارا نباشه. همین رو دیگه واسه اونور گرفتیم و همین رو بندازم قبل از این. 1 سانت آوردتش پایین دیگه. الان تو وجه اشتراک دیوار و این تونلی که ما ساختیم دیگه اون خط پایین نیست. همین خط 2 رو میخوام. حالا مثل کاری که قبلا کردیم یه نود ریسمپل میارم و نقطه هاشو ببینیم. این نقطه رو نمیخوایم. یه نود ریسمپل میارم، وصلش میکنم به ریسمپل. از هر 10 سانت یه دونه واسه من نقطه گذاشته. حالا میخوام دوباره مثل اون ور زیر آجر اینجا بذارم. یه باکس میتونم از اینجا، یا اینکه نودشو بگیرم خود باکس رو بکشم، یه باکس به من میده. یه ترانسفورم بذاریم که دوباره خود باکس رو دست نزنیم. فعلا وصل کنم بعد سایزش رو درست کنم. نود کپی تو پوینت، میگم این شکل ما رو روی این نقطه های ما اسپان کنیم. این اتفاق میفته. یا میام کوچیکش میکنم،
بذارم اینجوری، نه جهت نمیدیم، بذارم اینجوری بزرگش کنیم. این باکس بر چه اساسی اینجا کشیده شده؟ اگر ما بخوایم نرمال این پوینت ها رو ببینیم، یه رنگل باید بیاریم، یه واپ هم بگم خدمتتون. حالا تعدادی نشون نمیده چون هنوز اتریبیوت نرمال ساخته نشده. اینو من وصل کنم، اگر به این رنگل انتخابش کنم تو اسپریت شیت هم ببینید اینجا الان اتریبیوت نرمال نداریم، فقط پوزیشن نقطه ها رو داریم. اینجا من یه اند که اتریبیوت خود نرماله برای هودینی، یه نقطه ویرگول کنترل اینتر بزنم نشون میده بهم. با واپ هم اگه بخوایم دوباره همین کارو بکنیم، میریم داخل، فقط این بیا جلو، فقط این ان رو به این ان وصل میکنیم. اتفاقی که میفته تو هر دوتاش هم همین شکل هست، اتریبیوت نرمال واسه ما میاره. این هم همینطور. حالا کاری که میخوایم بکنیم، الان آجرها، این باکس هایی که اینجا چیدیم بر اساس این نرمال هایی که الان دارید میبینید اینجا چیده شدن. این رو خاموش کنم بهتر ببینیم. بر اساس اون نرمال ها همه به اون سمت چیده شدن. اما من میخوام هم بر این اساس چیده بشن، هم بر این اساس چیده بشن، هم بر اساس اون پلی فریمی که گفتم بر اساس تنجنت ها چیده بشن. خب اول پلی فریم رو بیارم ببینید چه اتفاقی میفته. پلی فریم وصلش میکنیم، همونطوری گفتم نرمالش رو نمیخوایم، میگیم تنجنت بشه نرمال. اوکی که بکنیم اینو میبینیم الان بر این اساس چیده شدن، ولی اتفاقی که میفته بر اساس چرخش اون وکتور، بر اساس چرخش این کرو ما اینم میچرخه. حالا من برای اینکه نچرخه احتیاج به این نرمال ها هم دارم. چیکار باید بکنم؟ اینو فعلا وصل کنم به این که بعد توضیح بدم، بعد با واپ هم توضیح. من این نرمال ها رو باید بریزم توی یه چیز دیگه ای قبل از اینکه تغییرشون بدم. اون چیز دیگه چیه؟ توی این نود سویپ اینجا داشتیم آپ وکتور که بعد گفتیم آپ وکتور بر اساس جهت وای باشه. اینجا هم همینه، همون اتریبیوت آپ رو این دفعه منتها می نویسیمش ات آپ مساویه ان. الان نرمالمون رو میرزه رو آپمون، میگه بالای شکل همیشه به این جهت باشه. همین کنترل اینتر تایید که شد. میایم اینجا نگاه میکنیم میبینیم که دقیقا همون شکلی که میخوایم بر همون اساس چیده شده. هم از تنجنتش استفاده کردیم هم از جهت نرماله. الان اینو خاموش کنم ببینید چی میشه. یا اینو خاموش کنم ببینید چی میشه. از جهت اون نرماله از هر دوتاش استفاده کردیم. حالا اگه همین رو بخوایم با واپ هم بنویسیم، چیکار کردیم اینجا؟ نرمال ریختیم تو آب دیگه. بلدین احتمالاً دیگه الان اگه توجه کرده باشید قبلش. اینو پاک کنم. اینو الان باید بدونین چجوریه. یه دونه بایند اکسپورت میاریم، اینو وصل میکنم اینجا، فقط مینویسم آپ اینتر. تمام. الان اگر من اینو وصل کنم به این هم همون نتیجه رو میبینم. اینجا نرمال رو دوباره اومدم ریختم توی اتریبیوت آپ. به همین سادگی. اگر اینجا هم نگاه کنید قبلش دیگه درسته. نرمال ها دقیقا آپ دقیقا مثل نرماله جهت آب.
که بعد میایم پایین روی نود بعدی ببینید که نرمال جهتش عوض شده، آب ولی جهت قبلی نرمال نگه داشته. که برمیگردیم توی زندگی. خب اینم از این. الان اصل ابزار آماده است. یه مقدارم فقط اینو بزرگتر کنم که اون آجرمونو دیوارمونو تحت پوشش قرار بده. اگر این دوتا رو بیارم دوباره بگیرم آلتو نگه دارم به هم وصل کنم، فقط این مشکل هست. اینم به خاطر اینه که من آجرها رو یه ذره شیفت کردم سمت راست، یعنی راست پیوت پوینتشون دارن اسپان میشن. اینجا هم میشه همین کارو کرد، یه ذره نظمشون به هم خورد. اگر بیام اینجا یه ترانسفورم بدم و یه مقدار جهتشو بیارم به این سمت، اون مشکلم حل میشه. خب دیگه بعد از این یه ذره خوشگل کاری میشه که الان اون کارم انجام میدیم. قطعا اینم بنویسم، یه شیفت و او بزنیم، بنویسم